اشعاری کمال خجندی. کعبه کویش مراد است این دلی آواره را، با مراد دل رسان یا رب منی بیچاره را. دل در آن کو رفت و شد آواره، من هم می روم تا از آن آواره تر سازم دلی آواره را. در میان خار و خارا گر توی همراه من، گل شناسم خار را ده با شمارم خاره را. گر از آن دامن بدین درویش وصل می رسید، وصله می دوختم این خان پاره پاره را. سوی زلفش رفتم و دیدم که در بند دل است، جز من شب رو که داند مکر این عیاره را. پیش نااهلان چه حاصل ذکر پردانه کمال، دانه گوهر چه ریزی مرغ ارزن خواره را.